چرا عده‌ای دستاوردهای فوق‌العاده دارند و به بالاترین موقعیت اجتماعی رسیدن؟ موفق کیه؟ در این کلیپ داستان زندگی جوون معمولی فرضی رو روایت میکنم و به یه نتیجه چشم و گوش واکن با هم میرسیم. پس تا آخر تماشا کن. سلام زیرسی. گفتیم یه مثال میزنیم از یه جوون فرضی. زمانی اطرافیان میتونن بپذیرن که این جوون فرضی بزرگ شده که بتونه مثل اونا فکر کنه، حرف بزنه و رفتار کنه. اما در 95% مواقع داره از گروه اشتباهی الگو برمیداره. اونا آدمای خوبی هن و دوستش دارن، اما در 95% مواقع جوابهای حیاتی که اون کودک لازم داره تا به خودشکوفایی برسه رو ندارن. با این حال مدرسه شروع میشه. طبیعتاً برای اینکه عجیب به نظر نیاد همین اوایل کار یاد میگیره از دانش آموزان دیگه تقلید کنه، کسانی که همسن خودشن و هیچی بیشتر از اون نمیدونن. سال بعد او همواره میانگین رفتار اطرافیان رفتار میکنه تا بتونه در اون محیط فیت بشه و جایگاهی داشته باشه. بنابراین در صدد انجام غیر ممکن ترین کار دنیاست، یعنی مثل اونا بودن. مدرسه تموم میشه و طبق معمول سربازی و بعدم برمیگرده شهرشون. یه روز اتفاقی یه رفیق دوران مدرسه‌شو میبینه. سلام، چطوری، چه کاری؟ بیا بریم جایی که من کار میکنم. و 95% میرن سمت کاری از سوی افرادی که درش متخصص نیستند و نمیدونن بهش علاقه دارن یا نه و اصلا بهشون میخوره یا نه. اما خب این جوون به فرض الان 20 سالش شده و یه چیزی ناخودآگاه فهمیده که مثل بقیه باشه. الان به عنوان یه آدم بالغ مستقل به طور میانگین 50 سال پیش رو داره. گیریم روزی 8 ساعت کار کنه، 5 روز در هفته یعنی 40 ساعت. 8 ساعت خواب در روز یعنی 56 ساعت خواب در هفته. در هفته 72 ساعت براش میمونه تا بازم مثل اطرافیان و اون هیچی بودنه باشه. جوان فرضی ما کم کم داره متوجه این میشه که در این وضعیت و شرایط زندگی که هست دیگه نمیتونه پیش بره و این براش کافی نیست. ولی خب یادگیری یه مهارت جدید یا تغییر نگرش که مال بچه سوسولاست. پولم که مال اوناییه که دزدن یا باباشون پول داره. اگه تورمم 60% و همه چیز روز به روز داره گرونتر میشه اما درآمد تغییر نمیکنه، مال اقتصاد دانا و سیاست مداراست. ولی یه چیزی فهمیده که اینجا ایرانه و کلن ما یه مشت بدبختیم و هر روزم داریم بدبخت‌تر میشیم و بالاخره زندگی همینه. شعارش هم اینه که این نیز بگذرد. خب این بگذرد، آن بگذرد، چه بماند دوست من؟ همین باور هسته‌ای دوباره اونو وادار میکنه که به این سیکل معیوب ادامه بده. راستی هنوز نگفتم با اون 72 ساعت چی کار میکنه. خب اگه هموم و تخلیه رو فاکتور بگیریم، یه دوستی داره به نام اینستاگرام. البته یه خورده قبلتر تلگرام بود اما الان اینستاگرامه و کم کم داره یکم فعالیتشو توی یوتیوب بیشتر میکنه، ولی فعلا اینستاگرام رو ترجیح میده. یادش میاد اوایل اینستاگرام رو فقط در وقتهای مردش استفاده میکرد. خب فکر میکرد برای رفع خستگی پاداش خوبیه، اما حالا داره میفته توی تله اینستاگرام. اون خودش میدونه چرخیدن تو اکسپلور نه کار محسوب میشه نه تفریحه، اما بازم میانگین 2.5 ساعت در روز اونجاست و ترشح دوپامینش مختل شده. در نتیجه مغزش معتاد این لذت بدون تلاش و لحظه‌ای شده. بنابراین میگه برو که مطالب مفیده توی اینستاگرام و بدبخت فکر میکنه داره سر از کار همه جهان در میاره، در صورتی که نمیدونه اولین ریلزی که باز کرد چی بود یا در روز چند تا پست و پست‌ها چه موضوعی مشترکی با هم داشتن. در آخر جنبندی از این مستر کلاس به دست آورد یا نه اینم نمیدونه حتی. اما خب اینا که مهم نیست. اون میخواد همه چیو بدونه و همه چیو ببینه و هیچ چیو هم از قلم نندازه. البته انبار خونش هم که پر از خرت و پرت و چیزای به درد نخور طبق همین باور شده. ولی شنیده که میگن هر چیز که آراید روزی به کار آید.
حالا اون روز کی میرسه خدا میدونه. مهم اینه که اون برای هر شرایطی آماده است. البته فکر میکنه که آماده است. تنها چیزی هم که پاش وایساده و تعصبشو میخوره یا یه تیم فوتباله یا یه رپر یا انیمه یا کامیک. خب برگردیم اکسپلور. میدونه که این انباشت اطلاعات و هر پستی که باز میکنه یه فایل برای اون پست توی ذهنش باز میشه. ولی این جوون چون نمیتونه 5 دقیقه تمرکز کنه دلیلشو ADHD میدونه، نه اینستاگرام، چون شیک به نظر میاد و نمیتونه از اینستا بگذره. کلا ایشون در انتخاب کردن میترسه اشتباه تصمیم بگیره، پس اصلا تصمیم نمیگیره و ناچارن همه رو با هم نگه میداره. و از همه بدتر اینه که همه اطلاعاتو این آدم چون هنوز به خودش رجوع نکرده، اصول و اولویت‌هایی برای خودش نداره، حتی اگه یه میز 12 متری هم از هر نوع غذا جلوش بذاری، از ترس از دست دادن این فرصت میخواد همه رو تست کنه. نصف ژله، لابستر، شله زرد، فانتا، کوکو، سوشی، 2 پیک عرق سگی، یه سیخ شیشلیک، یه کاسه سالاد و اصلا یادش رفته که همه اینا قرار بده تو یه معده. برای همین 2 ساعت بعد گوشه درمانگاه نزدیک اون اتفاق افتاده و دکتر براش شستشوی معده تجویز کرده. گاهن مشاهده شده که این جوون حتی طاقت بازگو شدن وضع زندگیشو نداره و این ویدیو رو تا آخر نمیبینه. نمیدونه که چه گنجی رو داره از دست میده. روز و هفته و ماه و سال میگذره و اون هر روز بعد کار میاد خونه و هیچ کاری نمیکنه. یه چند روز گسسته بعد کار میرفت باشگاه، اما اصلا کونه لق دیسیپلین داشت. فعلا میاد خونه تا باز کی بشه که دیگه دوباره موقتی بره باشگاه. گوشی رو میگیره دستش، اینستاگرام رو باز میکنه و پست کسی که فارغ از مال 2 جهانه رو لایک میکنه، اما خودش توی اجاره خونش مونده. البته اگه خونه‌ای در کار باشه. اصلا حالا بیا فرض میگیریم خرج ازدواج و خونه بختش هم از آسمون افتاده پایین. یکم خیالاتی باشیم دیگه، همش که نمیشه واقعیت کسری کننده و تلخ و گفت نه. خلاصه که تو این سیکل معیوب 30 میشه 40 میشه 50 و بازنشست میشه و تو این مسیر 1000 بار خودشو فوش و توف و لعنت داده. شرمنده خانواده‌اش شده، دوستایی که باشون قطع ارتباط کرده و عزیزانی که دیگه در قید حیات نیستن. زندگی و روش جوون فرضی ما به خودش ربط داره، اما داستان زمانی غم انگیز شد که بدون اینکه خودش فکر کنه و انتخاب کنه انجام داده و زندگی نکرده. هیچ وقت نفهمید کیه، هیچ شناختی از خودش و ظرفیت درونش نداشت و هیچ وقت اصلا اسمشو بذاریم شانسشو امتحان نکرد تا اونم مثل 5% برتر تجربه بهتری از زنده بودن داشته باشه، یعنی زندگی کردن. اما چی لازم بود؟ 1. خودشو لایق زندگی بدونه، مسئله‌ای که در شاه کلید اول مطرح کردیم. 2. وضعیت کنونی خودشو شفاف درک کنه، کاری که در شاه کلید دوم انجام دادیم. 3. اینکه یه مدل ایدئال از اون وضعیت بسازه، جوری که مدل و وضعیت قبلی منسوخ به نظر بیاد. آره درسته، باید چشم انداز تنظیم کنه که در شاه کلید 3 بهت آموزش دادیم تا با بادهای کوتاه و موقت زندگی از مسیر عزت و خودشکوفایی خارج نشی. 4. فکر کردن رو یاد بگیر و رویدادها رو رد یا قبول کن، نقدشون کن و انتخاب کن. چه حالا ابزارهایی برای شخص تو کارآمد در زندگی داره، چون زمان و منابع ما محدوده، خواسته های ما در قبالش نامحدود. باید هزینه فرصت رو به کار ببندی. 5. بپذیر قانونی بر قوانین طبیعت حاکمه، اونم علت و معلوله و همون چیزی رو درو میکنی تو که بذرشو کاشتی. 6. تحقیق و توسعه و ترقی نسبت به گذشته. طبیعتاً هر کس استخری از اطلاعات ژنتیکیه و تکامل از هزاران سال مسیر تکامل بشره و بله
قطعاً محیط اطراف میتونه رو اون تأثیر بذاره، اما هر کس به کسی تبدیل میشه که بیشتر از همه بهش فکر میکنه و برای همینه که مهارت تفکر حیاتی و چشمانداز مهمه، چون ما واقعاً به اون افکار تبدیل میشیم. نه، منظورم آرزوهات نیست، افکار و باورهای هسته‌ایه، تصوری که تو از خودت داری، عادتهایی که سالیان سال داری انجام میدی، تو همواره به اونا تبدیل میشی، چون نگرشمون نسبت به جهان و اطرافه که دیدگاه و پاسخ جهان و افراد رو نسبت به ما تعیین میکنه. برداشت ما نسبت به حقیقت یکسان متفاوته، اینو توی یکی از قسمت هم گفتم. پس مهم نیست چه اتفاقی افتاده، برداشت تو در نهایت واقعیت تو رو میسازه. بنابراین نگرش تو طبق چشم اندازت باید تنظیم کنی. این بزرگترین هدیه‌ایه که به بشر داده شده، چون پیرامون تو آینه بدون ارفاق و کاملا منطقی از درون توست و تنها چاره برای تغییر پیرامون و شرایط آینه اینه که خودتو تغییر بدی. برای یادآوری اگر همرنگ جماعت بشی، نتیجه غیر از نتایجی که اونا گرفتن نمیگیری. اگه میخوای به همون شخصیت منحصر به فردی که هستی تبدیل بشی، لازمه که اهداف و چارچوب و اصول خودتو داشته باشی. اما یادت باشه باید به جمعیت خدمت کنی، ولی به روش خودت. و خب رسیدیم به اونجا که بگم ازت میخوام که چنل رو سابسکرایب کنی، چون یه قسمت دیگه مونده که دیگه گنج قارون رو بهتون تقدیم کنیم. میدونم درخواست تکراریه، اما هرچی بیشتر سابسکرایب کنید خب ما میتونیم به زیرسی‌های بیشتری کمک کنیم. قدر تو بدون. چاو چاو.